اگه تولید محتوا میکنید داشتن یه دکمه سابسکرایب اختصاصی میتونه جذابیت ویدیوهاتو بیشتر کنه. توی این آموزش قراره یک دکمه سابسکرایب طراحی کنیم که هم ساده باشه هم چشمگیر. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. از تو قسمت ابزارها رکتانگل رو انتخاب میکنم، یه دونه مستطیل میکشم به این شکل، شیفت و ایکس رو میزنم. البته خب استروکش رو نان میکنم چون استروک نمیخوام داشته باشیم. رنگ رکتانگل رو میام به رنگ قرمز میذارم، برای دکمه سابسکرایب قرمز هست که یک مقدار بلندترش میکنم. اطرافش رو کرو میکنم، انتخابش میکنم، میرم تو قسمت آبجکت پد و آفست پد رو روش کلیک میکنم و میارم این خط رو به داخل. یعنی اینجوری خیلی دقیق تره تا اینکه شما بخواید یه دونه مستطیل جدا بکشین یا خطکش رو بیارین بذارین. یک مقدار دیگه میارمش روی منفی 18. خوبه. با آیدراپر از رنگ سفید اینجا میگیرم. قسمت سمت چپ این رکتانگل خب من انتخابش کنم. اینجا باید صاف باشه، این دو طرف کرو باشه، اوکیه. و این رو میکشم میارم اینجا قرارش میدم. میبینید به چه راحتی شد. اینجوری خیلی راحت تره تا اینکه یه دونه رکتانگل بخوایم بکشین. یه دونه زنگوله هم اینجا نیاز داریم، یک مقدار ببرمش داخل. زنگوله رو جدا میکشم، دوباره رکتانگل رو انتخاب میکنم، یه همچین حالتی میکشم. با دایرکت سلکشن تول قسمت‌های بالا رو کامل کرو میکنم. اینجا رو زوم کنم اول ببینیم چی کار میکنیم. خب قسمت پایین رو یه کوچولو کشیده ترش میکنم. خوبه. از توی ابزارها میایم اد انکر پوینت رو انتخاب میکنم، یک کلیک اینجا، یعنی یه دونه اد اضافه میکنم و یه دونه دیگه هم بذاریم، بیاین یه خطکش بذارم اینجا روی این قسمت اضافه میکنم. البته میخوام روی رکتانگل اینجا بشه نه روی گاید رو میندازم پایین، شیفت و سی رو میزنم، این قسمت رو میارم به سمت چپ، این قسمت رو هم میاریم به سمت راست. اون حالت زنگوله رو ما الان اینجا داریم. یک مقدار دیگه میتونیم بیشترش کنیم ببینیم درسته. البته باید زومش کنیم، این دو طرف باید دقیق روی خودش قرار بگیر. پس این بیاد بالا. خب و خوبه. گاید رو دیگه الان ما نیاز نداریم. دوباره رکتانگل انتخاب میکنم، یه دونه مستطیل اینجا میکشم، قسمت های بالایی رو کامل کرو میکنم، این حالتی باشه. جفتش رو انتخاب میکنم وسط چین. الان خوبه. قسمت پایین هم از الیپس میتونیم استفاده کنیم، این شکلی که این حالت زنگی که میخوره اینجا داره. من الان همه رو دوباره انتخاب میکنم وسط چین. الان مطمئنیم وسطه. دوباره رکتانگل انتخاب میکنیم. ببینید من میخوام یک فاصله بین این و اون زنگوله باشه. خب برای همین رکتانگل انتخاب میکنم، یه دونه اینجا میکشم، از خط زنگوله یک مقدار بیاد پایین اینجوری. حالا من کاتش کردم متوجه میشین. با شیپ بیلدر آلت و پایین نگه میدارم، اینجا رو حذفش میکنم. ببینید این شکلی، این حالت زنگوله از اینجا بیرون باشه. یک مقدار میتونیم بیاریمش پایین تر، یک کوچولو هم ببریمش بالاتر و یک مقدار دیگه آره یک کم کوچیک‌تر. فکر میکنم الان خوبه. یک مقدار دیگه پایین تر، اینجوری بهتره. خب حالا میتونیم یه دایره کامل بذارم، چون من بیزی گذاشتم مجبور شدم اینجا رو خودم بیارم پایین‌تر. شما میتونید یک دایره کامل اینجا بذارید. خب یک جاها باید کرو بشه. دوباره دایرکت سلکشن تول، این قسمت‌های پایین، دو طرف پایین رو من انتخاب میکنم، یک کوچولو کروش میکنم و این قسمت‌های تیزی رو هم یک کوچولو کرو میکنم، نه حالا خیلی زیاد، یک کوچولو کرو بشه. ببینید الان این زنگوله اینجا درست شد. حالا زنگوله انتخاب میکنم، میتونیم گروپش کنیم، میتونیم هم بیایم توی پد فایندر لایش رو، یعنی یونایت رو بزنیم، لایش رو یکی بکنیم و کجش میکنم و اینجا قرارش میدم و یک مقدار هم کوچیکترش میکنم. ببینید روی زنگوله میتونه حالت صاف هم باشین، بستگی به سلیقه خودتون داره. من کجش میکنم و کلمه سابسکرایب رو هم اینجا مینویسم. سایزش رو بزرگ میام اینجا توی، یعنی میخوام کلا آل کپش رو بزنم، اینجا قرارش میدم. فونتش رو یک فونت ساده بذارید خیلی بهتره. من اومدم از فونت بانشفت استفاده کردم که شما میتونید هم بولدش رو بذارین هم رگولارش رو بذارین. من روی بولد کلیک میکنم. فکر میکنم این یک کوچولو باید بره کوچیکتر بشه. الان خوبه. یک کم هم کوچیکتر. آره یک کوچولو هم این رو بیاریم پایین‌تر. فکر میکنم الان خوبه. رنگ سابسکرایب هم رنگ
قرمز میذارم. وقتی که روش کلیک میخوره، یعنی اگه بخوام انیمیشنش رو بسازیم، وقتی روش کلیک میخوره سابسکرایبت میشه، یعنی سابسکرایب شد. من اینو میایم بالا قرار میدم، آلتو نگه میدارم، یه دونه دیگه کپی ازش میگیرم. خب حالا این رو میخوام اون آلت سابسکرایبت یعنی انجام شده همه رو انتخاب میکنم، به جز سابسکرایب راست کلیک ترانسفورم و رفلکت رو میزنم و اوکی رو میزنم. خب سابسکرایبم به این شکل اینجا، اگر با سابسکرایب انجام میدیم سابسکرایب برعکس میشد، من میخواستم این شکلی باشه. تفاوتش اینه که این رنگ قرمز موقعی که سابسکرایب میشه میاد به رنگ توسی در میاد و سابسکرایبم میاد به رنگ توسی در میاد و یه دونه دی هم تهش میشه، چون که یک مقدار کوچیک‌ترش میکنیم چون سابسکرایب بد میشه. و زنگوله هم یک حالت، بذارید با پن، یک حالتی که انگار زنگوله رو هم فعال کردیم. خب شیفت و ایکس رو میزنم، سایزش رو زیاد میکنم، یونیفرمش رو میام این شکلی قرار میدم، یک مقدار زوم، یعنی این حالت زنگخور رو بده. سایزش رو یک مقدار بیشتر و یه دونه هم اینجا قرار میدیم. ببینید اینجا زنگ میخوره، البته جفتش رو انتخاب فکر میکنم سایزش رو بزرگتر کنیم، یک کوچولو کوچیکتر روی 4. خوبه این رو میدیم بالاتر. میتونیم شیفت و سی رو هم بزنیم یک مقدار ببریمش اینطوری. خوب. یا مثلا این یکی قسمت زنگولش هم تکون خورده باشه، اینجا اومده باشه، یعنی روش کلیک کردیم. ببینید این حالت هم میتونیم بهش بدیم، یک مقدار بیارنش پایین‌تر، یک کوچولو هم کوچیکتر اینجا، یعنی زنگوله هم تکون خورده. حتی یه دونه از این هم میتونیم بیاریم اینجا قرار بدیم که ببینیم همینجا هم یه حرکت، اون حالت حرکت رو بهش بده، یه فاصله بهش بدم این شکلی. و اگر دوست داشته باشین نمونه‌های بیشتری رو بذارم توی کانال، تو قسمت کامنت ها بهم بگید. و اینم از دکمه سابسکرایب اختصاصی شما. حالا میتونین ازش توی ویدیوهاتون استفاده بکنین که ویدیوهاتون رو جذاب‌تر بکنه. راستی توی کامنت ها بنویسین که دوست دارین دفعه بعد چه المانی رو طراحی کنیم. و اگر هنوز توی کانال سابسکرایب نکردین، خوشحالم می‌کنین که دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا به محض اینکه ویدیوی جدید گذاشتم بهت اطلاع بده.